قدم اول اینه که بیایم و یه دونه ایمیج کیکلوک برای خودمون اجرا بکنیم. به چند تا سرویس نیاز داریم. یه دونه از اون سرویس ها پستگرس کیکلوک هست که اطلاعات مربوط به تیبل های کیکلوک و تیبل یوزر رو ذخیره میکنه و حتما باید یه دونه والیوم براش تعریف بکنیم که داده ها پرسیست بمونه. زمانی که والیوم تعریف میکنیم داده ها ذخیره میشن حتی اگر که کانتینر از حالت اجرا خارج بشه. خب من میام اینجا یه دونه والیوم تعریف میکنم. به این صورت و بعد یه دونه نتورک هم دارم از جنس بریج که کانتینرها بتونن با هم دیگه تعامل داشته باشن و اون رو هم میام اینجا تعریف میکنم. میگم نتورکش اسمش باشه نکست نتورک. حالا قدم بعد اینه که بیایم و تست سلامت بگیریم از سرویسمون. بیایم بگیم یک سری دستورات رو اجرا بکن اینتروال هر 10 ثانیه چک میکنه. تایم آوت 5 ثانیه، یعنی مدت زمانی برای انجام یک کار. برای مثال میاد این دستور رو برای ما اجرا میکنه. زمان 0، 5 ثانیه صبر میکنه. اگر دیتابیس جواب داد به معنی سالم هست، در غیر این صورت جوابش منفیه، ناموفق، شاید خیلی کند بوده. و اینجا 10 ثانیه صبر میکنه و این عمل رو تا 5 بار تکرار میکنه. کیکلوک با کاربر پستگرسکوئل بررسی میکنه که سرویس در سلامت به سر میبره یا نه. اگر آماده نبود تا 5 بار با فاصله 10 ثانیه دوباره امتحان میکنه و هر بار تا 5 ثانیه منتظر پاسخ میمونه. میریم سراغ سرویس بعدی کیکلوک. ابتدا ایمیجش برای کانتینرش یه دونه اسم در نظر میگیریم. با استفاده از دستور استارت دیو اجرا میشه. یک سری انوایرمنت ها رو داره که بهتره این مقادیر رو از فایل env بخونیم. در انتهای این ویدیو تمامی مقادیر رو تغییر میدیم که ابتدا اونها رو از فایل env بخونیم. میام پایین پورت رو مشخص میکنم 8080 و depends on. ابتدا چک میکنه که پستگرس کیکلوک در سلامت کامل به سر میبره یا نه و بعد اجرا میشه. نتورکش رو هم مشخص میکنم next نتورک. به این صورت میریم سراغ سرویس بعدی. ما از اینجا به بعد داریم یک سرویس دیگه به داکر کمپوزمون اضافه میکنیم. حالا این سرویس میتونه یک وب اپلیکیشن باشه با هر زبون دیگه. پس فریم ورکی که من استفاده میکنم مهم نیست. مهم اینه که ما چجوری بتونیم یه دونه IAM یا Identity Access Management رو به وب اپلیکیشنمون متصل بکنیم و به صورت کلی با مفهوم Authentication و Authorization
آشنا میشیم. خب ما اینجا برای وب اپلیکیشنمون از فریمورک ناکس استفاده میکنیم که توی یه دونه پلیلیست این فریمورک رو آموزش دادیم. در غیر این صورت تمامی این ستاپ ها رو برای پروژه خودتون با هر فریمورک دیگه‌ای که مد نظرتونه پیاده سازی کنید. پس کافیه که ما روشش رو یاد بگیریم و این روش رو برای وب اپلیکیشن هامون پیاده سازی کنیم. خب حالا ما اینجا ناکس رو داریم به عنوان فرانت اند و بک اندمون و یه دونه فایل داکر فایل میخوام ایجاد بکنم. یه دونه کانتینر نیم براش در نظر میگیرم. یک سری انوایرمنت ها رو داره و بعد میام اینجا یه دونه پورت براش در نظر میگیرم، پورت 3000 و بعد اینجا یه دونه اکسترا هاست من می نویسم. خب دلیل اکسترا هاست اینه که ما میایم و اجازه میدیم که کانتینر به پستگرسی که روی ویندوز ما نصب شده دسترسی داشته باشه. اگر ما بیایم و پستگرس رو به عنوان یه دونه سرویس جداگونه اضافه کنیم دیگه نیازمند این نیستیم. اپلیکیشن ما به این صورته که تمامی سرویساش رو به روش سنتی داره استفاده میکنه و هنوز داکرایز نشده. ما میخوایم بیایم و یه دونه کیکلوک نصب کنیم به عنوان ایمیج و در واقع کل پروژه رو ایزوله بکنیم. برای همین نیاز داریم به یه دونه سرویس دیگه برای پستگرسمون. در واقع ما اومدیم اینجا پستگرس رو برای کیکلا استفاده کردیم ولی اپلیکیشن ما هنوز داره از پستگرس سنتی استفاده میکنه که اینجا در واقع کانکت شده. در آینده این خط کد رو حذف میکنیم و پستگرس رو به عنوان یه دونه سرویس استفاده میکنیم. خب میام پایین اینجا depends on سرویس کیکلوک و کاندیشنش هم هست سرویس started و میگم از نتورک نکست نتورک استفاده کن به این صورت. و بعد میام اینجا این والیوم رو هم اضافه میکنم به عنوان والیوم ها. یه دونم تب میزنم چون ما داریم از فرمت یمل استفاده میکنیم به این صورت. میام یه دونه فایل داکر فایل ایجاد میکنم به این صورت و اینجا اومدم نود رو استفاده کردم نسخه الپاین هست که حجم خیلی کمی داره نسبت به نسخه های دیگه. اینجا مسیر کاری در کانتینر رو به اپ تغییر میدیم. اینجا فایل های package.json و package.like.json به کانتینر منتقل میشن. این دوتا فایل زمانی که ما پروژه رو میخوایم ران کنیم یه دونه ترمینال باید اجرا بکنیم
و در واقع npm install یا npm i رو اجرا بکنیم تا تمامی پکیج ها برامون نصب بشن. خب و اینجا از صحت و سلامت پکیج ها هم به اون میگن. پس اینجا میتونیم پکیج هامون رو آپدیت بکنیم. npm audit fix. به این صورت پکیج ها رو آپدیت کردیم. run npm run build برنامه را میسازد یا بیلد میکنه. خب یک سری تنظیمات هم برای بخش پروداکشن داریم که از نود ورژن 20 آلپاین استفاده میکنیم که محیطمون رو بسازه. اینجا مسیر کاری کانتینر رو دوباره روی اپ تنظیم میکنیم. و اینا هم یک سری فایل های ایجاد شده لازم برای بیلد کردن پروژه هست که حالا این سری تغییرات پروژه به پروژه متفاوته. ممکنه برای یه پروژه پایتون وقتی ما داریم پروژه رو داکرایز میکنیم نیازمند نوشتن یک سری دستورات دیگه ای هستیم تا یک برنامه نود.js. به این صورت پورت رو روی 3000 تنظیم میکنیم و بعدش هم دستور اجرای برنامه رو مشخص میکنیم. به این صورت پس حالا قرار شد که ما بیایم از دیتابیس که روی ویندوزمون نصب شده استفاده بکنیم و در انتهای ویدیو میایم و پستگرس رو به عنوان یه دونه سرویس استفاده میکنیم برای اپلیکیشنمون. اینجا یه دونه ایمیج پستگرس رو گرفتیم و این برای بخش کیکلوگ و یوزرها هست. در واقع برای مایگریشن های مربوط به خود وب اپلیکیشنمون ما نیاز داریم به یک دیتابیس دیگه که باید با دیتابیس کیکلوگ تفاوت داشته باشه. جفتشون میتونن از یه دونه ایمیج استفاده کنن ولی دو تا دیتابیس متفاوت هستند. خب قدم بعدی اینه که بیایم و در واقع فایل داکر کمپوز خودمون رو ران بکنیم یا بیلد بکنیم در واقع. خب با استفاده از دستور داکر کمپوز آپ ما میایم و فایل داکر کمپوز خودمون رو ران میکنیم. برای شما مقداری طول میکشه چون باید ایمیج ها رو دانلود بکنه، پول بکنه و بعد نصب بکنه. با استفاده از دستور داکر ps خب کانتینر هامون در حالت اجرا نیستند چون من یک بار پروژه رو ران کرده بودم. اومده میگه که کانتینر کیکلوگ دیبی در حالت اجرا است. خب یک بار دیگه ارور رو ببینیم. بذارید داکر کمپوز چون من یک بار پروژه رو ران کرده بودم به من ارور میده چون داریم از
یه والیوم استفاده میکنیم. خب بذاریم اینجا داکر ریموو داش اف به این صورت تمامی کانتینرها رو پاک کردم، از دوباره نصب کردم. خب الان اینجا پورت 3000 اگر من ران بکنم اپلیکیشنمون رو میبینیم. حالا اگر من بیام کیکلوک رو که روی پورت 8080 بود باز بکنم بهمون ارور میده، کنم دسترسی نداره به environment variable هامون. به این صورت باید سعی کنیم یکی یکی ارورها رو رفع کنیم. ابتدا میرم به ارور اول که گفته .env پیدا نشد. ابتدا ببینیم پکیج ها رو داریم یا نه. پکیج .env میتونم این رو کپی کنم توی گوگل و ابتدا باید پکیج رو نصب کنم. خب داکر رو از حالت ران خارج میکنم، کانتینرها رو npm install .env و بعد میرم توی این فایل app next file اینجا و این چت رو میذارم که اگر نوت env برابر نبود با پروداکشن تو بیا .env رو استفاده کن، چون در واقع الان روی development هستیم. به این صورت و بعد توی package.json میبینید که .env هم نصب شده. خب حالا docker compose بذارید آپ رو بزنیم. به این صورت ببینید که کیکلوک ران شد. خب حالا ما توی داکر کمپوز یوزرنیم ادمین داده بودیم، یوزرنیم ادمین و پسورد هم ادمین. به این صورت ما دسترسی داریم به کیکلوک.
حالا من میخوام با استفاده از کمک کوپایلت بیام تمامی انوایرمنت ها رو بگم از فایل env بخونه، چون ما هیچ وقت نباید برای زمان پروداکشن بیایم و یوزرنیم و پسورد های خودمون رو توی کد ها قرار بدیم. تمامی یوزرنیم ها و پسورد های مهم رو باید بذاریم توی فایل env. در غیر این صورت نرم افزار ما امن نیست. خب حالا من میخوام بیام و این کارا رو بکنم، به کوپایلت بگم که این کارا رو برای من انجام بده. خب کوپایلت اومده و تمامی انوایرمنت ها رو به جای اینکه مستقیم از یه دونه استرینگ بخونه از فایل env میخونه و اینجوری نرم افزار ما امن هستش. و بعد یه دونه سرویس جدید ایجاد کرده به اسم پوستگرس ناکست برای اپلیکیشن ناکستمون و جدا از پوستگرس کیکلوک که مربوط به ذخیره تیبل ها و یوزرهای ما هست. در واقع الان کیکلوک بخش مهمی از سایت ما رو تشکیل میده، جایی که یوزرهامون قرار دارن و اونجا احضار هویت صورت میگیره. کانتینرها رو داکر کمپوز رو از حالت ران خارج میکنم. شما میتونید با استفاده از دستور داکر کمپوز داون و بعد آپ این کار رو انجام بدید. و بعد من سایت خودم رو باز میکنم. میبینید که کار نمیکنه. بذارید من کیکلوک رو ران بکنم، اون هم ران نمیشه. خب اینجا من بعد از اینکه داکر کمپوز آپ داشت دی رو زدم، تمامی کانتینرهای من در واقع در حالت اجرا هستند. خب پورت 3000 من قابل دسترسیه و بعد پورت 880 هم قابل دسترسیه. به این صورت خلاصه ما چند تا سرویس ایجاد کردیم. یه دونه پوستگرس ناکست، یه دونه پوستگرس کیکلوک، یه دونه کیکلوک و یه دونه هم ناکست اپ برای اپمون. این 4 تا سرویس رو ایجاد کردیم. یه دونه نتورک ایجاد کردیم که درایورش بریج بود و اسمش از ناکست نتورک، تا کانتینرهامون بتونن توی این شبکه با هم دیگه ارتباط داشته باشن. و بعد اومدیم 2 تا والیوم ایجاد کردیم، پوستگرس ناکست دیتا مربوط به در واقع ناکست تو دو اپمون و پوستگرس کیکلوک دیتا مربوط به دیتاهای کیکلوکمون. توی ویدیوی بعدی کار رو ادامه میدیم.